هر مومن باید ایره بپذیره که دنیا محل راحت نیست، محل عیش و عشرت نیست، دنیا محل امتحان است. هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم، مرگ و زندگی به این خاطر پیدا شده که الله ما را آزمایش کنه. ایکم احسن عملا، که کدام ما در از نگاه عمل احسن هستیم. ما باید این عقیده را داشته باشیم. اما تأسف است در این ملت قرآن درس نشد که مردم میفهمید هدف زندگی خود، مردم میدانست که الله ما را برای چی پیدا کرده. امروز در 100% 90% مردم برای امی عقیده را داره که اصل مقصد دنیا است. امیر آباد بکو از امی خاطر است که ما دیدیم، به چشم سر دیدیم، بعد از ورود فرهنگ مبتذل غرب، بعد از ورود امی کفار نجس، مردم از ناموس خود تیر شد، از دین خود تیر شد.